یک وجب خاک وطن را ندهیم، کوه و دریا و چمن را ندهیم. گرچه در کشور ما سنگ زیاد، سنگ را لعل یمن را ندهیم. رود از پاکی ما قصه کند، سبب پاک شدن را ندهیم. لاله ها خون شهیدان وطن، لاله و سرو و سمن را ندهیم. آریا در تو مجسم بینم، آریا ملک کهن را ندهیم. آنقدر ساده نیم ای لاله، لقمه پاک دهن را ندهیم. شرفی مرد زن و طفل بود، مظهری کودک و زن را ندهیم. سخن آورده و پرورده ماست، سخن آورده و پرورده ماست، به دو سه ساده سخن را ندهیم. یک کفی خاک وطن هم گردیم، یک کفی خاک وطن را ندهیم. این شعر شاگردانه پی سخنهای بی اساس و پوچی راهبریت قرقیزستان گفته شد که طلب دارند مرغاب را، یکی از ناحیه‌های بلندکوی ولایت مختار کوهستان بدخشان را به ما دهید. خیستی و فهمیدی که خوابت است.